خوش اومدید به ولاگ کشور تونس. قبلا براتون تو 5 تا ولاگ این کشور رو نشون دادیم، شهرهای مختلفش رو رفتیم و برای اوناییتون که ترجیح میدین که این ولاگ رو به صورت خلاصه همه این 5 تا ولاگ رو توی یه ولاگ ببینید، این ولاگ رو داریم میگیریم براتون. کشور تونس جاییه که توش هم میتونی پاریس فرانسه رو تجربه کنی، هم روم ایتالیا رو تجربه کنی، هم سنتورینی یونان، هم کوچه پس کوچه های مراکش، هم خود کشور تونس البته، و میتونی به یکی از قسمت‌های صحرای بزرگ آفریقا، بزرگترین صحرای دنیا هم سر بزنی. ضمناً برای ایرانی‌ها هم ویزا نمیخواد، به خاطر همین خیلی مقصد جذابی میتونه باشه برای کسایی که با پاسپورت ایرانی سفر میکنن. بریم جاذبه‌های این کشور زیبای کنار مدیترانه رو با هم دیگه ببینیم. من نیکا هستم. من حسین. از کانال پرشین اکسپلورر. با ما همراه باشید. اسم من میخائیلا است. خوش آمدید. عجب بادی میاد. اینجا معبدالمیاه ابتدای یه دونه راهاب. حالت خوبه؟ سلام. سلام علیکم. علیکم السلام. خوبی؟ خبر؟ سلامتی. حالا رسیدیم به سیدی بوسعید، سنتورینی کشور تونس. این مسجد اولین مسجدی هست که توی قاره آفریقا ساخته شد. در ضمن یه سری از تیکه های فیلم گلادیاتور هم همینجا فیلم برداری شده. همین الان رسیدیم به کشور تونس، شهر تونس، و با یه تاکسی اومدیم سمت هتلمون. هتل بغل یکی از دروازه‌های تاریخی شهره. آره، اسمش از هتل رویال ویکتوریا و خیلی جای خوبی داره توی شهر. حالا داخلش هم که میریم میبینیم. سال نو مبارک. بفرمایید داخل. اینم تور اتاق بود. چقدر خوشگله تو. ما یه چند ساعتی داریم از سفر مراکش بهبود پیدا میکنیم، استراحت میکنیم. الان بیدار شدم دیدم که چقدر بیرون هتلمون پر انرژی و باحاله. بعد از یکم استراحت جانانه زدیم بیرون دیگه، گفتیم بیایم بیرون هم یه هوایی بخوریم، هم امروزمون کامل از دست نره با خواب. دیگه پر آدم و کفتر و آثار تاریخی و آره، همه دارن کفتر بازی میکنن. قشنگ حالت فرانسویشو اینجا هم داره ها، که میشینی بیرون تو این کافه ها. به این خیابونی که الان توشیم میگن اونیو د فرانس، که تهش هم قشنگ میرسه به همین طاقی که میبینین، شبیه طاق نصرته. الان دیگه راه میافتیم توی همین اونیو میریم تا برسیم به لاندریمون. اینجا میدون استقلال تونس از فرانسه است که اواسط قرن 20 مستقل شد. اون مجسمه ابن خلدونه که یکی از مهمترین فیلسوفای تاریخ عرب بوده و بخش زیادی از زندگیشو توی تونس گذرونده و خیلی‌ها اونو به عنوان پدر علوم اجتماعی میشناسن. دقیقاً بغلش کلیسای سن ویسنت پاله که کلیسایی که فرانسوی‌ها اوایل دوران استعمارشون ساختن، کاملاً سبک فرانسوی داره، و روبروی اون کلیسای فرانسوی سفارت فرانسه است. اصلا انگار نه انگار توی کشور عربی مسلمونیم، همه آثار فرانسویه. این هم ساختمون تئاتر مونیسیپالشونه. سبک دیزاین خیابوناش هم خیلی شبیه خیابونای اروپاییه. حالا چه تو اسپانیا ما یه همچین خیابونایی دیدیم، چه فرانسه قشنگ وسطش یه سری پیومنت گذاشتن، مردم رد میشن. منو که واقعا یاد لارامبلای بارسلونا انداخت، فقط یه ذره درصد با حجاباش بیشترن، ولی خب قشنگ همون حس و حالو داره.
رسیدیم به انتهای این خیابون حبیب بورگیبا که اون طرفش میدون استقلالشون بود. اینم یه مجسمه حبیب بورگیباست که اولین رئیس جمهور تونس بوده بعد از استقلالش. پشتش برج ساعت رو میبینیم. این برج ساعت رو دیکتاتور سابق تونس ساخته، زین‌العابدین بن علی. اسمش هم گذاشته بوده میدون 7 نوامبر 1987 که زمانی بوده که قدرت به دست میگیره و یه دیکتاتوری اینجا بنا میکنه. ولی بعد از اینکه انقلاب کردن توی همون دوران بهار عرب انقلاب کردن و این دیکتاتور رو برکنار کردن، اسم میدون رو تغییر دادن به 14 ژانویه 2011 که همون روز انقلابشون بوده. دیگه اومدیم یه جا غذا بخوریم. من فهمیدم که ماهیتون توی غذای تونسی نقش خیلی برجسته‌ای داره. حتی سالاد تونسیش با ماهیتون بود و سوپی هم که نیکا میخواست بگیره اولش توش ماهیتون بود، ولی چون سوپ ماهی نمیخواست دیگه سوپ عدس گرفت. این شام امشبمون رو هم دیگه شد حدوداً 17 دلار. 2 تا وعده غذا گرفتیم، یکی شیشلیک بود، یکیش ماهی بود و سوپ و سالاد، همش 17 دلار. دوباره برمیگردیم بریم هتلمون که قشنگ استراحت کنیم برای فردا. احتیاج به یه ترمیم اساسی داریم که بقیه سفر انرژی داشته باشیم. ولی واقعا حس و حال شهر رو من دوست دارم. می‌بینی فضایی که میشینن بیرون و هنگ اوت میکنن و اینا دلنشینه. برگشتیم به این طاق نصرت و فضای اطراف هتلمون توی تاریکی. صبح روز دوم توی تونس تازه از خواب بیدار شدیم، می‌خوایم بزنیم بیرون. اومدیم از پنجره از بالکن اتاق دیدیم اینجا دوباره تغییر شکل داده و بازار شده این دفعه. اینجا هم صبحونه هتلمونه. خانومه که املت درست میکنم پیدا شد. 2 تا املت سفارش دادیم. مخلفات دیگه شو دارم برمیدارم. اومدیم این اتاق رویالش رو ببینیم که سعی کنیم اتاقمون رو عوض کنیم. ولی چقدر خوشگله. این قیمتش 140 دلاره همینجوری؟ تو حالت عادی 180 دلار. 180 دلار شبی. ولی چیزی که ما گرفتیم چقدره؟ ما 85 دلار شبی. 85 دلار. واو خیلی خوشگله. بالاخره زدیم بیرون و روز اصلیمون رو توی شهر تونس شروع کردیم. قشنگ بیرون هتل پر شلوغی و بازار و زندگیه. محلی چقدر داره اینجا؟ آره. اینم لباساش این لباسای مراکشیه. توی مراکش من از این لباسا خریده بودم، الان توی تونس میتونم دوباره استفاده کنم. حالا از بخش لباس فروشی و اینا خارج شدیم، رسیدیم به یه بخش سنتی شیرینی فروشی و اینجور چیزا. البته این وسط طلا فروشی هم پیدا میشه. Thank you. شکرا. شیرینیش با انجیر و خرما. دوست نداشتی؟ اصلا. انجیرش بکنم خیلی شدید میکنه مزهشو. زیادی شیرینه. حالا روی این ظرفای مسی قراره اسم من و حسین رو بنویسه. اناسو پو تونس. اوکی. آره اسم من و حسین رو قراره این رو حک کنه.
حسین نیکا تونس. به به عالی. تونس نیکا حسین هم تونس. مرسی. What is this? شباچی. خیلی شبیه تاکوه چیزایی که توش میریزه ولی تونسی تر. حالا رسیدیم به میدون قصبه یا توی انگلیسی میگن کسبا سکوئر. قصبه رو به این دهکده هایی که دورش دیوارهای قلعه‌ای کشیده شده میگن، مثل ارگ خودمون تقریبا. دوربر زمان استقلالشون این قصبه رو خراب کردن و به جاش این میدون رو ساختن که الان ساختمونای اداریشون اینجاست، به اضافه این نماد ملیشون این وسط با پرچم بزرگ تونس برای استقلالشون از فرانسه ساخته شده. یکم هم پرچم شبیه ترکیه است. خیلی شبیه ترکیه است. و این دور و برش هم همه ساختمان‌های دولتیه. اونجا ساختمون سیتی هالشونه، این طرف وزارت دفاع و این ساختمان‌های سفیدی که اونجا هست هر کدوم ساختمان‌های دولتی و وزارت‌های مختلفه. یه مسجد هم اون طرف هست. اینم ساختمون وزارت اقتصاد. کلاً این مسیری که الان توشیمو بهش میگن میدون دولتی. همونطور که قبل ورود بهش گفتم این قسمت همش ساختمان‌های دولتیه. حالا اومدیم کافه دوسوق، بریم منظره بالای شهر رو ببینیم. چه بامزه است. خیلی قشنگ. حالا اومدیم توی فضای باحال این کافه نشستیم و یکم نوشیدنی و قلیون سفارش دادیم. این قلیون کلاً $2 برامون آب خورد که گرفتنش واجب بود، چون که یه همچین چیزی توی آمریکا حداقل $30 برامون در میاد با مالیات و انعام و ایناش. چون اینجا منو یاد کافه ایران انداخت که دوران دانشجویی میرفتم شیک میگرفتم، یه دونه شیک سفارش دادم. جالب، خیلی سالم آب پرتقال گرفتم. نوش جون. حالا احتمالاً غذا هم همینجا سفارش بدیم چون که خیلی خوشمون اومد از حال و هواش. تازه برای فوتبال دیدن هم خوبه ها. بیای اینجا بشینی فوتبال ببینی و یه قلیونی بزنی و چای قهوه. به به. اینم یه دونه مغازه بغل همون کافه‌ای که توش بودیم. گفتیم بیایم تراس این یکی رو هم ببینیم. کشور تونس هم مثل مراکش بومیای اولیه‌اش همون بربرا یا آمازیغا بودن که توی این ناحیه شمال آفریقا بودن. اونا مثلا حالت امپراتوری، حکومت واحد و اینجوری نداشتن. حالت قبیله‌ای کوچولو زندگی می‌کردن تا زمانی که فونیشیانا که بخشی از کنعانیان بودن که از سمت لبنان اومدن این طرف، میان اینجا رو میگیرن و بعد مدتی امپراتوری به اسم کارتاژیان برقرار میکنن. فونیشیانا اولین کسایی بودن که خوندن و نوشتن و وارد مثلا تونس و مراکش و این طرفا کردن. این کنعانیان یه امپراتوری خیلی قوی به اسم کارتاژیان اینجا برقرار میکنن که مرکزش توی همین تونس بوده. حدوداً 800 سال قبل میلاد مسیح تشکیل میشه و 300 سال قبل میلاد مسیح به اوج خودش رسیده بوده و رقیب امپراتوری رومی بوده. البته امپراتوری رومی که طیفش خیلی گسترده‌تر بوده چون که توی خود دور از دریا هم حکومت میکرده، ولی کارتاژیان به خاطر اینکه خیلی نخبه بودن توی دریانوردی بیشتر تمرکزشون روی نقاط اطراف مدیترانه بود. در نهایت امپراتوری رومی چند دهه قبل میلاد مسیح شکستش میده و کل این ناحیه رو میگیره.
دیگه این کشور تونس میفته دست امپراتوری رومی. بعدش که امپراتوری رومی فرو میپاشه، شعبه بیزانسی امپراتوری رومی ادامه پیدا میکنه و همچنان تونس جزء بیزانسیا باقی میمونه. بعدش که دیگه اسلام میاد، تا مدت‌ها تحت حکومت اسلامی بوده و بعدش عثمانی میاد اینجا رو میگیره. جزء امپراتوری عثمانی بوده. قبل از اینکه امپراتوری عثمانی فرو بپاشه، فرانسه میاد اینجا رو تحت تسلط خودش قرار میده. سال 1950 اینا از فرانسه مستقل میشن. اولین رئیس جمهورشون حالت خوبه؟ سلام علیکم. علیکم السلام. خوبی؟ خبر؟ سلامتی. Is that all the Farsi you know? فارسی بلدی. رفیق ایرانی داری؟ آره رفیقی مسعود تو آبادانی. آره. کجا؟ اینجا؟ نه آلمانیا هانوور. هانوور آلمان. آره. I like it ایران موزیک. بندری بندری. آره. ابی داریوش سیاوش قمیشی. آره. بریم ببینیم مغازه‌شو. اسم منتظر ببیت جاده بالهیام بردی تکون you know this سیاوش قمیشی. عزیزی بومی ای هم قبیله تو هستی غربت نیات امرو. آگهی بازرگانی. آره. میریم برای ادامه تاریخ. از فرانسه که مستقل میشن، اولین رئیس جمهورشون اسمش حبیب بورگیبا بوده که خیلی شخص موثری بوده توی مدرن سازی تونس. حبیب بورگیبا آدم محبوبی به حساب میاد توی کشور. بعد از حبیب بورگیبا زین العابدین بن علی اومد شد رئیس جمهور تونس و اولش هم خب رأی آورد، واقعا رئیس جمهور شد. شعارهایی که میداد و مردم دوست داشتن بهش رأی دادن. ولی وقتی که رئیس جمهور شد، اومد قدرت کامل به دست گرفت. دیگه از اون به بعد انتخاباتشون میگن که مشقی بوده و صحت نداشته. همینجوری میومدن اعلام میکردن که 90% به من رأی داده و اینا. تمام مخالفاشو سرکوب میکرده. هر کسی که ضدش حرف میزده رو زندانی میکرده. هی میگفته که من باعث پیشرفت تونس شدم. تونس هرچی پیشرفت داشته از طرف من بوده و من باید قدرت رو نگه دارم و جلوی نفوذ اسلامگراهای افراطی رو بگیرم و جلوی حملات تروریستی رو بگیرم. و این میشه که تو سال 2011 تونس اولین کشوری بوده که جریان بهار عرب رو راه میندازه. این رئیس جمهور رو شکست میدن، انقلاب میکنن و از همینجا سیر تظاهرات و انقلاب‌های بهار عرب شروع شد. ولی تونس که شروع کننده شد، تنها کشوری بود که تونس شرایط پایدار و بهتری رو بعد از انقلابش برای خودش رقم بزنه. یعنی اختلاف طبقاتی به شدت زیاد شده بود توی اواخر دوران زین العابدین بن علی که بعد از انقلابشون خیلی بهتر شد و هنوزم کشور شرایط اقتصادی مناسبی داره. مثلا طبق آمار از خیلی از لحاظا اقتصادشون از مراکش و مصر قوی تره و این وضعیت بعد انقلابشون خیلی هم بهتر شد. حالا چرا تونس بقیه نتونست؟ تا جایی که من تونستم جمع آوری بکنم، خلاصش میشه این که اینجا بعد از انقلابشون پارتیای سیاسی که بودن خیلی با همدیگه راحت کنار اومدن، یه ائتلاف تشکیل دادن و تونستن یه قانون اساسی جدید با اشتراک همدیگه برای کشور بنویسن و این شد که دیگه اون جنگای داخلی بعد انقلاب پیش نیومد و شرایط خیلی پایدار بود. و ضمناً اینا یه دونه اتحادیه دارن به اسم اتحادیه کارکنان که از قبل از انقلابشون نفوذ سیاسی زیادی داشته و فعالیت‌های سیاسی می‌کرده و یه جورایی انقلابو هدایت کرد و خودش هم دوران گذار رو با اعضای خودش تونست پیش ببره و اینجوری نشد که شرایط تونس کلاً به پایداری خودش از دست بده. و یه نکته دیگه هم اینه که اینجا از اون گروهک‌های نظامی مثلا افراطی و اینجور چیزا نداشت که بعد انقلاب بخوان بیان حمله کنن و شرایط خراب کنن. همه این عوامل با هم دیگه باعث شد که تونس ولی بقیه کشورها بعد از انقلابشون به شرایط خوبی نرسیدن. تمام این کشورهای دیگه یا سرکوب شدن یا انقلاب شد و شرایطشون بدتر شد. کلا فقط تونس بود که تونس از این بهار عرب شرایط خوبی به دست بیاره. از شلوغی شدید بازار عبور کردیم، دوباره رسیدیم به میدون هتلمون. خب حالا ما با یه دونه تور گروهی پا شدیم اومدیم یکم شهر رو بگرده و برامون توضیح بده. اینا هم توریامون که قراره با هم دیگه بریم بگردیم. این خانم از اتریش اومده، این دوتا از آمریکا و این دوتا این برم از ایتالیا. از اتریش اومده ولی آره باباش عراقیه. بابا's your name again? میخائیلا. فارسی هم بلده یکم. اسم من میخائیلا است. خوش آمدید. Very nice, very nice. Okay, و راهنمامون Brandy? Laura, nice to meet you. My name is Johnny. Johnny? And you? Nice to meet you all. اینجا الان برامون توضیح داد که
در قدیم یه زندان بوده برای زنانی که از شوهرشون نافرمانی میکردن. جالبه که حتی توی دوران استعمار فرانسوی‌ها این قوانین وجود داشته، قوانین ضد حقوق زن، که مردا خیلی راحت میتونستن برن از زناشون شکایت کنن، بگن نافرمانی میکنن ولی خودشون چند تا زن داشته باشن. ولی بعد از اینکه استقلال پیدا میکنن، گفتش حبیب بورگیبا، همون اولین رئیس جمهورشون، خیلی آدم روشنفکری بوده و خیلی میاد حقوق زن رو اینجا اصلاح میکنه. یه دخترها و پسرها باید به یه اندازه بتونن برن مدرسه، فرصتاشون یکی باشه، دانشگاه بتونن برن. و اینجا اولین کشور عربی بوده که چند همسری رو برای مردم ممنوع میکنه توی همون دوران اولیه حبیب بورگیبا، و مردا اگه بخوان چند تا همسر بگیرن میرن زندان. این خیلی برام جالب بود که بعدش انقدر حقوق زن رو اینجا گسترش دادن و درست کردن. فندق لاتاری. فندق لاتاری. اینجا یه هتل قدیمی بوده که الان تبدیل شده به رستوران. گفتش رستوران خیلی خوبی اگه خواستین برگردین. حالا رسیدیم به مسجد معروف شهر تونس به اسم الزیتونا. اینجا یکی از قدیمی ترین دانشگاه‌های دنیا بوده در قدیم. توی قرن 8 بنا شده، یه مدرسه یا بعدش دانشگاه بوده و الان هم مسجده. همه اینا اومده بودن، همه آمریکایی و ایتالیایی، همه روسریاشون رو کشیدن بیرون، کشیدن رو سرشون. نیکا فقط نداشت. آقا نیکا لباس منو گذاشت که نخواد از این چادر روسریای استفاده شده استفاده کنه. این دوستمونم که اومده بود. بیشتر از همه هم این برجشه که این مسجد رو خاص میکنه و تبدیلش میکنه به یکی از لندمارک ها یا مکان های نمادین شهر. چه خیابون باحالیه. ملت نشستن تو خیابون دارن قهوه میخورن و اینا. من خیلی دوست دارم. خیلی جذاب بود. هم محیطش سنتیه مثلا تونسی شمال آفریقایی بود، هم فرهنگ فرانسوی که میرن بیرون کافه ها تو فضای آزاد میشینن و چای قهوه میخورن و داشت. اینجا قصر یکی از شاهاشون به اسم رمضان بی بوده یا رمضان بی به تلفظ فارسی. توی اواخر قرن 17 بوده و به عنوان یه شاه خیلی خوشگذرون معروفه. اینم یه کافه رستوران دیگه که آورد بهمون معرفی کنه که روزهای دیگه میتونیم بیایم و ازش لذت ببریم. چشم نظرم داره، چشم نخوریم انشالله. آره راجع به چشم نظرم خیلی صحبت کرد الان همونجا که بودیم. میگفت خیلی اینا اعتقاد داشتن اگرم کسی اتفاق بدی براش میافتاده میگفته چشم خوردم. خیلی شدیدتر از ایران مثل این که اعتقاد داشتن. همینجا با همتوریامون نشستیم یه چایی بزنیم توی این فضای سنتی باحال. میگن سحر به سلامتی. سحر. اوکی and you too. سحر. آقا اینجا هم 206 داره، 206 تونس. داره با پلاک تونس. اینجا ساختمونیه که محل نخست وزیری خیرالدین پاشا بوده که عکسش روی بعضی از این بیستیاشون هست. نخست وزیر تونس بوده زمانی که تحت امپراتوری عثمانی بوده و همین شخصیت یه مدت میشه نخست وزیر کل امپراتوری عثمانی. اینجا مرقد سیدی محرزشونه که یه صوفی خیلی معروف تو قرن 19 بوده که خیلی آموزه های زیادی به مردم داده. به خاطر همین این مرقدی که الان دیدیم یکی از نقاط دیدنیشونه. Hello.
راهنما گفتش که این ساختمون یه تیندر به سبک قدیمی بوده. کسایی که همسر خودشونو پیدا نمی‌کردن میومدن اینجا با اون صوفی که اینجا زندگی می‌کرده صحبت می‌کردن که مچشون کنه با یکی. عجب نونواییه اینجا، شلوغ پلوغ. اینجا ساختمون فرهنگی بهرالحجار. So this is the madrasa. It's on the 10 dinar bill. از سال 1750 بوده این مدرسه. معماری داخل این مدرسه خیلی شبیه معماری‌های دوران اسلام اسپانیا است، به خاطر اینکه مسلمانای اسپانیا زمانی که تو قرن 15 16 دیگه اخراج شدن از اسپانیا توسط مسیحی‌ها، خیلی هاشون برگشتن به مراکش و تونس و این طرفا و همون معماری اسلامی که اونجا در طول قرن‌ها شکل گرفته بود و اومدن اینجا و خیلی از مدرسه هایی که الان توی تونس می‌بینیم به اون سبک ساخته شده. حالا برگشتیم به این میدون قصبه که چند ساعت پیش تو روز اومدیم دیدیم. اون ساختمون اونجا آرامگاه فرهاد هاشده که یکی از بنیانگذارای اتحاد تونس بوده. اتحاد تونس توی دهه 50 میلادی تشکیل شده بود که جلوی سلطه فرانسوی‌ها مقاومت کنن، همچنین با اختلاف طبقاتی و اینا مبارزه کنن. اون یکی ساختمونم قصر نخست وزیره. تورمون به پایان رسید، دیگه از گروهمون خداحافظی کردیم، داریم برمیگردیم سمت هتل. شاورمای آخر شب اونم پیدا کردیم. اینجا توی تحریشه مدینه قراره بخوریم. تو تحریشه مدینه. بالاخره تصمیم به این شد که بیایم اتاق ویکتوریا رو بگیریم. به به به. این آفیس جدید حسین، اینم که قسمت پادشاهی پادشاه و ملکه. به به به. بعد از ظهر روز سوممون توی تونس بالاخره زدیم بیرون. الان دوباره داریم تو همون بازار راه میریم سمت رستوران برای غذا. امروز یکم دیر زدیم بیرون چون که من تا دیر وقتی شب داشتم کار میکردم. هنوزم خستگی مراکش تو تنم بود. بعد یه ذره بدنمو از خستگی و سیستم ایمنی پایین پاکسازی میکردم که بقیه سفر رو با انرژی ادامه بدیم. اینم همون فندق لطارین که دیروز تو تورمون اومدیم دیدیم. این دفعه اومدیم غذا بخوریم. ببینید حتی تو پیش غذاشون هم ماهیتون میذارن. کلاً خیلی بخش مهمی از فرهنگ غذاییشونه. این غذایی که الان خوردیم هر کدوم از این وعده اصلی غذاهاش حدود $10 بود و با مخلفات و مالیات و سالاد و اینا تهش $30 حدوداً دادیم. $27-8 دادیم. ولی خب این دیگه مثلا خیلی لاکچری بود. آره، رستوران‌های معمولیشون که مثلا دیشب رفتیم خوردیم در حد مثلا $5 هر وعده غذایی شد. این هم یه دونه کافی شاپ که الان اومدیم بشینیم و یکم دیگه از این فضاهای باحال سنتی تونس لذت ببریم. نیکا از اینجا خیلی خوشش اومد. آره خیلی فضاش سنتی خوبه و آب پرتقال تازه داره. حسین چه جایی برای خودش انتخاب کرده برای میتینگ. کل دکوراسیون هم عوض کرده، رفته لامپ گذاشته اونجا، نمیدونم 2 تا کتری گذاشته اونجا. چی دیگه؟ این محیط کار منه دیگه. بعد نگذره. البته اصل محیط کارم اونجاست، فقط برای جلسه ها میام. آره خب
خیلی عالی. باز دوباره ما این فواره و اتاق نصرت. یعنی باورم نمیشه که اومدیم توی یه هتل 8 شب داریم میمونیم توی کشور تونس. انقدر که تو مراکش جابجا شدیم دیگه قشنگ احتیاج داشتیم که یه جا ثابت باشیم. ولی اینجوری نیست که کشور تونس رو خوب نگردیم ها. یعنی اینجا به نسبت کوچولوئه و ما قراره که بریم چند جای مختلف کشور رو تو سفرهای یه روزه بگردیم. الان با این تاکسی اومدیم یکی از ساختمونای جذاب شهر رو ببینیم. این تاکسی هم برای یه مسیر مثلا 10 دقیقه‌ای شد زیر $2. اینجا شهر فرهنگ، یه ساختمون نسبتا جدید هم هستش که داخلش تئاتر و موسیقی و جشنواره و کنسرت برگزار میشه و جدای از اینا یه سری گالری و معماریای خیلی قشنگ هم داره که اومدیم یه نگاهی بندازیم ببینیم چه جوریه. اینجا هم باغ وسط ساختمونه با منظره اون برجش. به باغ میگن ژاردن تو فرانسوی. اینجا هم سینمای مدینه است، سینمای شهر. تاریخ سینمای تونس به رسم تصویر. می‌بینید همه اسما رو به فرانسوی نوشته، به عربی هم نوشته. ساعت آخر dernière heure. Je passe toutes les nuits à marcher dans les rues et je laisse mon ennui le long des avenues. Je passe toutes les nuits de comptoir en comptoir où nos soirées de folie rappellent à ma mémoire. La nuit est claire et pas à pas les heures passent une à une, la tête en l'air, j'entr'aperçois. شهر تونس یا بهتر بگم شهر کارتاژ پایتخت بخش آفریقای شمالی امپراتوری رومی بوده. به خاطر همین یکی از خفن‌ترین موزه های رومی توی این شهر قرار داره. البته اینجا یه ذره بیرون شهره، بهش میگن منطقه بردو و به خاطر همین اینجا هم اسمش هست موزه ملی بردو. بریم این موزه رومی شگفت انگیز رو با هم دیگه ببینیم. این یکی اتاقی که الان داریم وارد میشیم ساختار یه قصر قرن 19 تونسی رو نشون میده که یکی از اشراف زاده های قرن 19 این سالنش رو ساخته. ولی کلی مجسمه های رومی هم دور و برش گذاشته. این موزه تو کل دنیا بزرگترین کلکسیون موزاییکای رومی رو داره که همینجا هم میتونیم چند تا از نمونه هاش رو روی کف زمین ببینیم و همچنین دور تا دورش هم پر مجسمه های رومیه و روی این فرش موزاییکی زندگی آدما رو به تصویر کشیده.
کلی داستانای افسانه‌ای هم توی این نقاشی‌ها بازگو شده. مثلا این یکی نقاشی اسمش هست Triumph of Neptune، یعنی پیروزی یا غلبه نپتون. نپتون همون خدای اقیانوس هست توی افسانه‌های رومی که معادل پوسایدن تو افسانه‌های یونانی. توی این یکی نقاشی ولکان رو می‌بینیم که خدای آتش و آتشفشانه و داره با کمک غول‌های تک چشمی به اسم سایکلوپس آتشفشان رو میکنه و آماده میکنه. Un petit bout d'avenir sous ma peau belle et tranquille. توی این یکی نقاشی موزاییکی 1800 ساله یکی از بخشای یکی از معروفترین کتاب داستانای افسانه‌ای تاریخ رو می‌بینیم به اسم اودیسه هومر که مطمئناً اسمش به گوشتون رسیده. اینشون اودیسه هست که داره با یاراش توی اقیانوس میره و اینا هوریای دریایی هستن که توی افسانه ها می اومدن آواز میخوندن، دریانوردا رو به سمت خودشون میکشوندن، اونا رو گول میزدن و بعدش باعث میشد که کشتیشون سقوط کنه و این داستان داره نشون میده که اودیسه آدم خیلی با اراده‌ای بوده و به گولای این هوریای دریایی توجه نمیکرده. این یکی هم حدود 1800 سال قدمت داره و یه جشن یا سور مشترک بین انسان‌ها و آدم‌های دریایی رو نشون میده که همه دارن با هم دیگه میزنن و میرقصن و اون بالا آدم‌ها هن، این پایین مرمن‌ها یا افراد دریایی هن و دلفین و اینا همه دارن با هم جشن و سور برگزار میکنن. نمادی از قدرشناسی آدم‌ها از اینکه دریا رو دارن و دریا این همه امکانات بهشون میده. واقعاً دیدن این همه موزاییک 1800 تا 2000 خورده ساله به نظرم خیلی شگفت انگیزه. حتی خانوماشون هم قبلا شیکم داشتن اون زمان. این مثلا اند سکسینس خانوماست، خیلی دیگه با کلاس و شیک و هاته. بدن خودتون رو دوست داشته باشید حتی با شکم. اینجا باچوس رو میبینیم، خدای شراب که نماد لهو و لعبه و اینجا مشغول لهو و لعب با دوستانشه و اون شخصی که پایین تنش کنده شده یه دونه بز با بدن انسان که نماد یه موجود خیلی شرابخواره. اینجا موزاییک طاووس کبیر رو میبینیم که مال 1700 سال پیشه. اینجا توضیح داده که این زیرزمین یه قصر بوده که کشفش کردن و این مجسمه ها همش مربوط به دوران 3-4 قرن قبل میلاد مسیحه که توی همین قصر خاک شده پیدا شده. چقدر باحال بوده، نگاه رو تابوتشون چه طرحهایی ساخته بودن. این موزاییک نقاشی حضرت دانیاله که داره دعا میکنه و دورش با اون که شیرای درنده هست داره به دعا کردن و یه جورایی نماز خوندن به سبک خودش ادامه میده و این شیرای درنده کاری به کارش ندارن و این معجزه الهیه.
یه تاکسی گرفتیم حدود 5-6 دلار دادیم اومدیم کنار دریاچه زیبای تونس. اونجا یه فود کورت غذاهای اجنبیه برای کسایی که دوست دارن بیان غذای اجنبی بخورن توی تونس. پاپا جانز و نمیدونم هوبو و یه مش چیزای دیگه اونجا داره. On est tous ensemble, ambiancés, la vie en C. Saisis ta chance, il faut s'aimer, la vie en C. On est tous ensemble, ambiancés, la vie en C. Saisis ta chance, il faut s'aimer, la vie en C. خب ما دیگه مستقر شدیم در این رستوران زیبای روفتاب. ببینید چقدر منظرش زیباست. جای همگیتون خالی. Comme toi c'est pas évident, perdu dans l'espace contemple les étoiles. On veut tous devenir grands, trouver sa place, comprendre ce qu'on a fait de mal. به به اینم از پاستای سیفود ما. عجب میگوهای درشتی هم زده. به آره همین دریاچه آورده. آره مستقیم. اینجا ورودی کارتاژلند شهر بازی که کنار دریاچه تونسه. Et je me dis que ça ira, ira, ira. Tu peux compter sur moi, c'est la vida. Et j'assumerai mes choix. Et je me dis que ça ira, je me dis que ça ira. C'est la vida. Tu sais dans la vie faut toujours avancer. Même un petit pas ne jamais renoncer. Quand on descend après c'est pour remonter. Fixer l'objectif droit devant. Y'en a toujours qui vont te décourager. Souvent c'est des gens qui n'ont jamais rien fait, qui trouvent des excuses, qui veulent tout gâcher. Je le sais car j'étais comme avant. میزمون عوض کردیم به کنار آب. Ouais, j'ai fait ce qu'il fallait, j'ai même passé le balai. Dans la cage d'escalier, j'ai trimé pendant des années. Je me suis jamais arrêté, j'ai kické dans ma chambre, j'ai crié ma rage, ma joie, j'ai juste voulu me détendre. Écoute, j'ai chanté ma force, écoute, j'ai chanté ma sueur pendant des heures derrière mon premier ordinateur. J'ai cherché l'inspiration, j'ai jamais voulu être docteur, préféré écrire des trucs qui me soulagent et qui remplissent mon cœur. On échoue, on échoue, on échoue. On échoue, on essaie, on s'en fout. Et je me dis que ça ira, ira, ira. Tu peux compter sur moi, c'est la vida. غروب آفتاب رو توی عینک نیکا می‌بینی. قد عمیق بود غروبش چشامون رو زد بعد اینکه می‌بینیم. اینم ما غروب زیبای روی دریاچه تونس. امیدوارم از شهر تونس خوشتون اومده باشه. من که برام خیلی جالب بود، ترکیب سنتی و فرانسوی و اینا بود و جامعه‌اش هم جامعه قشنگی بود به نظرم. بریم برای ادامه ماجراهای کشور تونس توی شهرهای دیگه. بمونه توی تونس و امروز داریم با دوست خوبمون که یکم فارسی بلده. سلام، صبح بخیر. نفری 5 درهم دادیم میخوایم بریم بیزرز. دیگه امروز داریم میریم بیرون شهر. این شهر بیزرز شمالی ترین نقطه تونسه و دیگه این دفعه با اتوبوس میریم. روزهای بعد قرار حمل و نقل خصوصی بگیریم که بریم چند تا دیگه از جای دورتر تونس رو ببینیم. این یکی دیگه نزدیکتر رو با اتوبوس بریم. دوستمون هم توی تور واکینگ تور پیدا کردیم و دیگه همسفر شدیم با هم. چه بچپیه اینجا، همه از همه جا دارن میچپن. اتصالات تونس، مخابراتشونه. داریم از روی پل بینزرت رد میشیم. این پل روی کانال بینزرته که دریاچه بینزرت رو به دریای مدیترانه اون طرف وصل میکنه.
دیدم جوری شن داره میزنه تو سر و صورتمون. این پل هم مثل پل تاور بریج لندن باز میشه که کشتی‌های بزرگ بتونن از این قسمت عبور کنه، که بتونن از دریاچه بیزرت برسن به دریای مدیترانه. ببخشید من میگم بیزرت بعد میگم بنزرت. عربیش و انگلیسیش با هم فرق داره یکم، هر دفعه یکیش میاد سر زبونم. اینجا هم قصر الودی ساختمون شهرداریشونه، سیتی هاله. حسین اینجا هم رحم نکرد و ببینید اینجا درخت نارنج پیدا کردیم کلی تو همین میدونه و پرید همچین مثل پلنگ. سه تا فکر بودیم پرتقال، البته پرتقال نیست. پرتقال نیست. این شهر بیزرته یا بنزرت شمالی ترین نقطه قاره آفریقاست و یه شهر بندریه که بیش از 1000 سال قبل از میلاد مسیح ساخته شده بوده. یکی از شهرهای خیلی قدیمی کشور تونسه، هرچند که خب بافت شهریش مثل همون زمان نیست ولی خیلی شهر قدیمیه. ما هم دیگه اومدیم که این شهر تاریخی و جذاب رو ببینیم. این دیوارهای قلعه‌ای که می‌بینین به خاطر اینه که اون طرف شهر اصلی مدینه قدیمی بنزرته که یه دونه قصبه هست. حالا یه کافی شاپ خوشگل پیدا کردیم بغل دریاچه و 3 تا چای گرفتیم، 3 مدل چایی با بادوم که میریزن روی چای، اینجا خیلی مرسومه، با نعنا و این تخمه نخله. آره اینم خیلی معروفه، هر جا میرفتیم نداشت، واسه همین اینجا که داشت حسین همه جا تموم کرده بودن. خیلی آره، اینا محبوبه. پرطرفداره اینجا که با چای میخورن. حالا میریم وارد این قصبه بشیم بالاخره. اینجا قصبش زیاد توریستی نیست ولی رنگ سنتورینی هست. نگاه کن خودشو با شهر مچ کرده، چشمای آبی رنگ سفید مثل دیواره های این قصبه. Et je parle aux passants comme si je les connaissais. Je leur fais des compliments خود سنتورینی اینجا نه؟ خیلی que je te faisais. Ils me regardent de travers et moi je ris aux éclats. Mais c'est la terre entière qui ne comprendrait pas. La nuit est claire et pas à pas, les heures passent une à une. La tête en l'air, j'entraperçois les mouvements de la lune. La nuit est claire et pas à pas, ruelle après ruelle, je lève mon verre encore une fois. Oh, ce n'est pas pareil, ce n'est pas pareil sans toi. حالا یه تاکسی گرفتیم که بریم سمت کورنیش اینجا. یکی از قشنگ‌ترین صحنه‌هایی که من تا حالا تو تونس دیدم. ببین چقدر زیباست، دقیقاً کنار دریای مدیترانه ایم و
البته یه باد خیلی شدیدی میاد ولی فکر کنم اینجا رو تابستون بیای بردید. اصلا خیلی خوشگله. اینجا الان خیلی نزدیکیم به جزیره ساردینیای ایتالیا. همینو ادامه بدیم یه نمیدونم چند صد کیلومتر میرسیم به جزیره ساردینیا. مجبور شدیم به این تاکسیمون بگیم وایسه برامون، چون که نه بوت تو این زمان اینجا کار میکنه نه تاکسی میاد. آره الان زمان خلوت توریسم تونس، مخصوصا که دیگه آخر هفته که نیست، وسط هفته است. تازه هم سال نو تموم شده، اکثر توریست ها رفتن خونه هاشون. Yeah, I said to him, the camels, they never forget anything. They're very smart. Oh, If really? you do something bad to a camel, it will remember it and will actually try to kill you. راجبه کینه شطوری داشته. They're very Arabi. They're very fakhud. They're very strong and proud animals. But if you're nice to them, they're nice to you as well. You know, we call that کینه شطوری. We have the, yeah, it's The same story. yeah. We say that camels really want to take revenge if you do something to them. Yeah. Yeah, and that's true. بهش گفتیم بیارتمون یه رستوران ماهی که خودش خیلی دوست داره و اومدیم اینجا. برگشتیم هم اینجا ولی این رستورانه این گوشه خیابونه. همین الان اومدیم یه رستوران برامون اینا رو گذاشت. همینو براتون سرخ کنم. هم گفتیم همونجا دریای مدیترانه که اونور میبینین رفتن ماهی رو گرفتن تازه گذاشتن رو میز که دیگه هم میره اونجا سرخ بشه. این آقا هم صاحب رستوران. Nice to meet you. چه پیش غذاهایی. But the brick, I already popped it. What is this called? Brick? Brick, yeah. What And is it's it? like a pastry filled with tuna. Oh, pastry. Yeah, yeah. Ah, And it's پیراشکی fried. توناه. پیراشکی Yeah. ماهی And تونه. some cheese. تخم مرغ. تخم مرغ. ماهیمون هم رسید. چه بخوری قرار داشته باشیم. این نارنجه که اونجا چیدم الان به درد میخوره. قشنگ نارنج بزنم به ماهیم و سالاد شیرازی هم بزن داری. سالاد که شیرازی نیست ولی سالاد هم میزنم. به برای منم بریزید. خوبه قشنگ خانواده دار بود. همه خانواده رو تامین کرد. بریم 8 تایی ما داریم غذا میخوریم. اینا رو گذاشتیم برای بچه‌ها. این که ترسید. آقا برامون حلوای تونسی هم آورد که بخوریم ببینیم چجوریه. خوشمزه است. حالا اینکه من بگم چقدر این خوشمزه و دست خوشمزگیش هرچی بگم کم گفتم. اسم حلواش از قیبا. مزه کلوچه نخود شیرازی هم میده. برای همینه من دوست دارم. دوباره برگشتیم این قسمتی که حالت ترمینال اتوبوساست که دیگه الان اتوبوسی نیست، فقط با این ماشین کوچولوها و برگردیم هم 5 درهم نفری میدیم و برمیگردیم تونس دیگه. تا پر نشه راه نمیفته، یعنی یه نفر دیگه جا داره. همین الان از هتل زدیم بیرون که بریم سمت قسمت‌های تاریخی و همچنین زیبای بیرون شهر تونس. این آقا what's your name؟ انیس. هلو. منم که طبق معمول دارم استوری اینستا رو میذارم که اگه پیج اینستامون هم ندارین پیشنهاد میکنم دنبال کنین برای اینکه به صورت همزمان با ما همسفر شین. اینجا یه پل بزرگه که از این قسمت اصلی شهر تونس میره به سمت کارتاژ و سیدی بوسعید که امروز داریم میریم. اومدیم معبد بونی که به زودی راجع بهش توضیح میدیم. بلیت ورودیشو گرفتیم که حدوداً نفری $4 میشه.
حالا اومدیم به تاریخی ترین اثر بازمانده از امپراتوری کارتاژیان توی کل کشور تونس که تاریخی ترین نقطه تونس هم حساب میشه، هرچند که خیلی آثار بزرگ و شگفت انگیزی نداره. این یه قبرستون 2800 ساله است که یک معبد هم بوده، بهش میگن معبد پونی که تو عربی میشه معبد بونی، یا همچنین بهش میگن توفه سالامبو. حالا داستانی که درباره این قبرستون میگن اینه که این کارتاژیا یه خدایی داشتن به اسم مولوچ. توی این قبرستون فرزندانشون رو در راه این خدا قربانی میکردن و اینجا خاک میکردن. حالا یه سریا میگن که این داستان رو رومیا برای کارتاژیا در آوردن که اونا رو بد و خشن نشون بدن و بهونه داشته باشن برای اینکه بیان اینجا رو تصرف کنن. بعضیا هم میگن که به خاطر اینکه توی همین قبرستون یه سری اسکلت‌های بچه پیدا شده، واقعا این داستان حقیقت داره. حالا اون سولومبو کیه؟ سولومبو بر اساس یه داستان، یه در واقع رمان به اسم سولومبو که در مورد همین قبرستون نوشته شده هست، در واقع یه شخصیت مذهبی یا کشیش زن بوده که خیلی ناراحت بود از اینکه این اتفاقا داره اینجا میافتاده و سعی می‌کرده بیاد مقابله کنه با این قضیه و این سنت رو عوض کنه. حالا میدونیم که بعد از دوره کارتاژیان رومیا میان اینجا رو میگیرن، به خاطر همین اکثر آثار باستانی که توی این ناحیه کارتاژ می‌بینی مربوط به دوران رومیا هست. این شبه جزیره‌ای که پشت سر من می‌بینید که به نظر میاد یه طبیعت گوگولی خوشگله، در واقع حدود 2800 سال پیش یکی از مهمترین نقاط امپراتوری کارتاژ بوده. اینجا در واقع یه اسکله مخفی بوده که کارتاژیا می اومدن که دور از چشم رومیا کشتی‌های جنگیشون رو بسازن و از همین نقطه میفرستادنشون برای جنگ با رومیا. در واقع پونیک وارز که توی بازی‌های کامپیوتری مثل کلش آف تایتنز شاید اسمش رو شنیده باشین، کشتی‌های جنگیش از همین نقطه تامین می‌شده. حالا اومدیم موزه کارتاژ رو ببینیم که روی یه تپه قرار داره، منظره خیلی قشنگ هم به شهر داره. موزهش سربازه و بیشتر آثار این موزه مربوط میشه به دوران رومی کارتاژ. به به منظره رو. این قسمت بهش میگن پونیک کوارتر، یه محله کوچولوی دوران کارتاژیاست که یکم آثارش رو هنوز میشه دید، چون رومیا وقتی که میان کارتاژ میگیرن کاملا شهر رو با خاک یکسان میکنن. خیلی آثار کمی از دوران کارتاژیا اینجا مونده. اینجا یه مجموعه از خونه‌های کوچولوی 75 متری بوده تو نقاط مختلف این محله کوچولویی که میبینیم و بینابینش راهرو و پله و اینجور چیزاست که محل گذر آدما بوده. اینجا ادامه همون محله‌ایه که راجبش صحبت کردیم. نگاه کنین خیلی بزرگتر از اون زاویه که داشتیم میدیدیم. توی این تصویر میتونیم 3 تا تمدن مختلف رو در کنار هم ببینیم. این طرف تمدن پونیک یا کارتاژیان قدیم رو میبینیم، یکم اون طرفتر رو نگاه کنیم آثار رومی و اون ستونی که اونجا هست مال دوران رومیاست رو میبینیم و پشتش یه ساختمونیه که توی دوران استعمار فرانسوی‌ها ساخته شده و همچنین اون کلیسایی که اون طرفه. اینا دیگه همه مال دوران رومیاست. توقف بعدی آمفی‌تئاتر رومیه. رسیدیم به آمفی‌تئاتر رومی کارتاژ که البته در مقایسه با اون آمفی‌تئاترای رومی که توی خود یونان یا تو خود روم قبلا دیده بودیم تو ولاگ‌های قبلی، اینجا اصلا به اندازه اونا با شکوه و عظمت نیست، خیلی چیز خاصی نداره. اما یه آمفی‌تئاتری توی این کشور، تو کشور تونس وجود داره، میریم و بهش سر میزنیم که اون آمفی‌تئاتر حتی با کالیسیوم روم برابری میکنه. البته این توضیح هم باید اینجا اضافه کنم که حالا هرچند که این آمفی‌تئاتر نسبت به آمفی‌تئاتر
تئاترهای دیگه‌ای که دیدیم اونقدر چیز خاصی نیست، ولی کلا آثار رومی شهر کارتاژ اهمیت تاریخی خیلی زیادی داره به خاطر اینکه کارتاژ پایتخت اصلی امپراتوری روم توی قلمروی آفریقای شمالیش بوده. حالا رسیدیم به منطقه ویلاهای رومی یا منازل رومی. تمام درایی که می‌بینین درای ویلاهای رومی، احتمالاً پولدارای اون زمان بوده. این قسمت هم که وسط این ویلاها قرار داره حموم عمومیشون بوده که اینجا سنگای مرمر اوریجینال این حموم رو میبینیم. اینجا هم چاهیه که ازش آب این حموم تامین میشده. این طرف یه سری موزاییکای رومی اوریجینال رو میبینیم که هنوز روی زمینه. کینگ آدریانوی رومی اونجا بوده قصرش. این جایی هم که میبینیم ساختار یکی از خونه های قدیمی یکی از اقوام شاه. اینی که اینجا میبینیم این گوشه، طرف گفتش که این یه فریزر بوده، نقش فریزر رو داشته، توش مواد غذایی نگهداری کنن. و این آقا هم که یه سری از این توضیحاتو داره به من میده، همینجوری خودش اینجا بود، اومد یکم راهنمایی کنه که احتمالاً آخرش یه انعامی بهش بدم. جالب طرف اصلا انگلیسی هم بلد نیست ولی فرانسوی و ایتالیایی بلده. من چون اسپانیایی بلدم همینجوری جملاتی که میگه یه چیزایی از توش میتونم بفهمم و ترجمه کنم برای شما. اینجا یه سری ستون مرمریه که گفتش مال کشورهای مختلف بوده. این یکی ایتالیاییه، اون فرانسویه و این یکی یونانیه. این قسمتش خیلی برام جالب بود چون که گفتش که این کبوترها رو اینجا نگهداری میکردن. این خونه کبوترای پیامبر بوده که از طریقشون نامه میفرستادن برای روم. یعنی وای به حال دگرگیرم بیافتید حمید معصومی نژاد رام. من همیشه توی این فیلم‌ها و داستانا که مثلا با پرنده نامه میفرستن برای همدیگه، خب به عنوان یه افسانه در نظرش میگرفتم، ولی این الان به من میگفتش که واقعیت داشته، به خاطر اینکه این کبوترها خودشون مهاجرت میکردن از اینجا به روم و اینا فقط این نامه ها رو میبستن بهشون که وقتی رسیدن اونجا این نامه منتقل بشه. بیزانتینو se cucina, guarda il tableau, te bizantino non pa romano, di grandi. اینا مال زمان بیزانسی بوده، بعد از رومی ها اینجا رو داشتن. اینطور که فهمیدم اینا هم برای مواد آرایشی استفاده می شده، همین مکیاژ که داشت می گفت. حالا اومدیم وارد قصر شاه بشیم. قصر شاهش دیگه چیزی ازش نمونده. آره ولی جالبه، بازمانده های قصر شاه رومی مال قلمروی رومی های شمال آفریقا. این هم موزاییک‌های اوریجینال دیگه که همه کف زمینای همین قصرن. جالبه که میتونیم همینجوری بیایم روشون راه بریم. آبم میریزه که برامون قشنگ مشخص بشه رنگش. قناریه. آره. اینم طاووسه. خود همین آقایی که اومد راهنماییمون کرد در نهایت یه کادوی خدافظی هم بهمون داد. آره 2 تا باقلوا و 2 تا شیرینی مثل شبیه دوناته. رسیدیم به بازمانده های حمام عمومی رومی. چیزی که این مجتمع حمام عمومی رو خیلی خاص میکنه اینه که کلاً یه مجتمع خیلی بزرگه که همه آدمای عادی می اومدن اینجا حموم میکردن و فقط برای حموم نمی اومدن اینجا، یعنی محل دور هم جمع شدن و گپ زدن و این حموم عمومی 2000 سال پیش ساخته شده. ضمناً این بلیتی که ما اولش خریدیم تمام این آثار باستانی کارتاژ رو میتونستیم باش وارد شیم. حالا رسیدیم به سیدی بوسعید، سنتورینی کشور تونس. اینجا دارالعنابی یکی از ساختمان‌های معروفشه که میریم داخلش رو ببینیم. اینجا یه عمارت اشرافی سنتیه که توی همین قسمت سنتورینی هم قرار داره و الان شده موزه
و متعلق بوده به خانواده عنابی. این خانواده عنابی یه خانواده خیلی پولداری بودن که این قصری که توی قرن 17 هم ساخته شده بوده رو خریدن و کلی به طرحش اضافه کردن، با طرح سنتی این شهر که سفید و آبیه هماهنگش کردن و تبدیلش کردن به یه عمارتی برای تابستونا که بتونن از آب و هوای گرم فرار کنن و بیان اینجا که نسیم ساحلی و مدیترانه‌ای بهش میرسه. قشنگ فضای سنتی قدیمی رو اینجا بازسازی کرده با حضور اشخاص فیک. آره. قسمت هم اتاق مهماناشون بوده که هر کی از دوستان و آشنا خواستش بتونه بیاد اینجا بمونه. اینجا یه کافه پشت بومیه که یکم ویوی دریا و ساختمان‌های شهر رو داره، اونم برج یه دونه مسجده اونجا. ما این رستوران رو انتخاب کردیم برای ناهار امروز. این شهر سفید و آبی سیدی بوسعید تاریخش برمیگرده به قرن 13 ولی اون موقع خب به این شکل نبوده که انقدر منظم سفید و آبی باشه مثل سنتورینی. اسمش هم از صوفی معروف اینجا میاد که اسمشو باید براتون بخونم، خیلی طولانیه. ابو سعید ابن خالف ابن یحیی البجی. این شخصیت آرامگاهش هم توی همین شهره، به خاطر همین سیدی بوسعید از اونجا اومده اسمش. میکائیلا هم دوباره اومد به جمعمون پیوست. چطوری؟ خوبی؟ خیلی خوبم. خب اینم غذای محلی من، کبکبو که ماهیه با سس تومیتو، سس گوجه و یه دونم کباب بره گرفتیم که قرار بزنیم. سلامتی شما. به زودی نوشیدنی دوستمونم میاد. حالا دیگه نوشیدنی میکائیلا هم اومد، بریم برای سلامتی. سلامتی نوش. اینجا به نسبت رستوران گرونیه توی تونس. غذاهامون حدوداً $15 شد نفری و نوشیدنی ها هم مثلا بین 4 تا 6 دلار. ولی خیلی منظرش خواستم، غذاش هم واقعا خوشمزه بود. منظره رو ببین. ووو اینجا دیگه بهترین اسپاتشه، بهترین منظره که اینجا غروب رو دید. تازه به موقع اومدیم برای دیدن غروب آفتاب. آره. از این مسیر میتونیم بریم پایین برسیم به اون اسکله اون پایین و غروب از اونجا ببینیم. قشنگ راهش، این مسیر هایکینگش قشنگ کنار این کاکتوس هاست با میوه های کاکتوس، همشون هم میوه دادن. ببین اینجا چه شلوغ‌تر شد دم غروب. جنوني بنيا ضايع ولا ومالي امكان ولا ومالي امكان يما ولا قلبي ذاب. شیرینی معروف اینجا اسمش هست بامبالونی. ما هم اومدیم بگیریم. بامبالونی سکر با شکره. سكر لا ربعة
صحة صحة. شکرا. خیلی اسمش با نمکه. انگار نون بربری تازه رو زده باشی تو شکر. بزن چیرز. سلامتی. سلامتی. You should see me eating Persian food. Then I'm all the time yum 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 yum. Even before I start eating it, I see saffron rice. I see kebab kubide. I'm like yum yum yum. But which one is your favorite food? The Persian food. I would say kebab kubide for life. کباب کوبیده. How about this? And with the tokhme morg. Fesenjan. Yeah, a lot of people say fesenjan. But it has to. But my favorite is Roma. But Roma sabzi has to be good. I think. It has to be. Yeah. I love sabzi, but it's not always good. But also fesenjan is very tricky. Very good. این هم قهوه بن رحیم. پایین این قسمت بازارها و خونه های بوسعید که خیلی قهوه فروشی معروفیه، کافه معروفیه. اومدیم قهوه بگیریم. من و حسین لاته پستمون رو گرفتیم و میکائیل هم که کاپوچینو گرفت. دیگه مجبوریم از میکائیل خوبمون دوست داشتنیمون خدافظی کنیم. We're gonna miss you. Gonna miss you too. خدافظ. Khudafez. And you don't say Khudafez. What's the other one that you taught me? بدرود. Bedrud. We all have the asli, the original Farsi. Original Farsi. All right. امروز اول از همه اومدیم شهر کیروان که مهمترین شهر کل قاره آفریقاست توی تاریخ اسلام. چرا؟ به خاطر اینکه میگن اسلام توی قاره آفریقا به خصوص قسمت شمالی آفریقا همش از همین شهر کیروان شروع شد. مسجد بزرگ کیروان معروف به قدیمی ترین مسجد قاره آفریقا. هرچند که مسجدهای قدیمی تر توی مصر و اتیوپی یا حبشه سابق وجود دارن، ولی هیچ کدوم از اونها ساختار قدیمی خودشونو حفظ نکردن. اسم دیگه مسجد کیروان هست عقبه بن نافع. عقبه بن نافع ژنرال مسلمونی بود که اومد سمت شمال آفریقا و اینجا رو فتح کرد. شخص عقبه بن نافع میاد یه استراتژی میریزه که دورشون میزنه. میاد اول اینجا رو میگیره، قدرتش رو توی این ناحیه قوی میکنه و بعد میره سمت مصر و اینا. و به خاطر همین این شهر تبدیل شده به یکی از مقدس‌ترین شهرها توی دنیای اسلام. بریم داخل این مسجد رو حالا ببینیم. این مسجد تو سال 670 میلادی ساخته شده و علاوه بر این که مسجد باشه محل آموزهای اسلامی بوده. از سر تا سر نقاط اسلامی این قاره میومدن اینجا آموزهای اسلامی رو یاد میگرفتن و به نقاط دیگه توی قاره آفریقا پخش میکردن. این حیاتی که میبینین که به انگلیسی بهش میگن کورتیارد، این توی قرن 9 میلادی اضافه شده به خاطر اینکه اینجا شده بوده یه مرکز گردهمایی مهم برای مسلمانان و براشون تا حدی با حج رفتن برابری داشته. برای اینکه بتونن این حجم از مسافرای اسلامی رو گنجایش بدن اومدن این حیات بزرگ رو ساختن، این برج رو اضافه کردن. پشت مسجد هم یه قبرستون تاریخی قرار داره که خیلی از شخصیت‌های برجسته اسلامی توش خاک شدن، من جمله سیدی صاحب که میگن یکی از اصحاب پیغمبر بوده. زینت العتیقت. غذای خوش رنگی گوشت بشی قصابیه. سلام علیکم.
اینجا هم مثل شهر کارتاژ تمام آثار تاریخی دیدنی شد توی یه دونه بلیت با هم میفروشن که $4 در میاد، 12 دینار تونس. اینجا یکی از همون دیدنی‌های تاریخیشونه که یه آرامگاه باشکوهه که برای این شخصیت سیدی عبید القریانی ساختن توی قرن 14 که یه آموزگار بزرگ بوده و همینجوری این آرامگاه رو نگه داشتن برای بزرگداشت این شخصیت. و اینم خود آرامگاه این شخصیت. این شیشه های اوریجینالشه که یه جوری طراحی شده نور از بیرون به شکل رنگی رنگی بیاد تو. اینجا دارالعلانی خونه سابق یکی از استانداراشون بوده. این خونه سابق استاندار الان شده موزه فرش. چقدر قشنگه، نگاه با سقف این رو ببین. نه چقدر یه 17 تا اتاق داره توی این خونه. قشنگه. ببین هر سقفش هم متفاوته ها با سقف دیگه. سماوره بالا. این هم میفروشن. سماوره نیست، مثل گلاب‌هاشه. نه برای فرش بافیه. ما از این اتاق در میافتیم توی اتاق دیگه. نمیدونم چجوری این تو گم نمی‌شدن. عجب سالانیه دارالعلانی. اینم خود علانیه. این هم دروازه جالادین، دروازه اصلی این مدینه. هلو، سلام علیکم. برگشتیم توی ماشین که بریم سمت مقصد بعدی امروزمون، الجم که یکی از نقاط خیلی تاریخی کشوره. حالا سوار بر جت شخصیمون پا شدیم اومدیم روم. ببینین کجا اونم، کلاسیوم. آره یک مرتبه طی الارض کردیم، از تونس رسیدیم به روم. Nice flights for nice people. Thank you so much. Mr. James, for you. غذامون رو بخوریم، بعد غذا میریم کامل راجع به این اثر تاریخی خیلی مهم که همتراز کالسیوم روم هست صحبت میکنیم. Hi. How are you? Good. Lovely day. Welcome to my restaurant. شکرا. به ببین قراره با شیشلیک بزنیم با این منظره. این رستورانی هم که رفتیم اسمش رستوران حنا بود که هم خیلی توش قشنگتر بود، هم که غذاش هم خیلی خوب بود. با میوه‌مون و سالاد و سیب زمینی و شیشلیک و همه چی دوتامون با هم $23 اینا دادیم. کالسیوم رومو که همتون میشناسین چون جزء عجایب هفتگانه جدید دنیاست و رومیا حدود 2000 سال پیش ساخته بودنش که برای جنگ‌های گلادیاتوری استفاده می‌شده. تو ولاگ روم نشونش دادیم. رومیا به خاطر اینکه تونس پایتختشون توی قلمروی آفریقای شمالی بوده، معادل کالسیوم روم رو اومدن اینجا هم ساختن. اینجا هم دقیقاً مثل همون برای جنگ‌های گلادیاتوری استفاده می‌شد. حدوداً اندازش 2/3 کالسیوم رومه. یعنی اون اگه مثلا 60,000 نفر جا می‌گرفته، این 40,000 نفر جا می‌گیره. دین مسیحیت میاد اینجا، جنگ‌های گلادیاتوری کلاً کنسل میشه و یه مدت
زیادی اینجا متروکه بوده، یعنی برخلاف کالسیوم روم که بعد از اینکه جنگ‌های گلادیاتوری تموم میشه همینجوری هی در طول زمان همیشه استفاده‌های مختلف داشته، اینجا متروکه میشه. توی قرن 7 میلادی که مسلمونا اومده بودن که اینجا رو بگیرن، بربرا که محلیای اینجا بودن از این کالسیوم به عنوان یه قلعه دفاعی خودشون استفاده کرده بودن. بعد از اون باز دوباره متروکه بوده تا اینکه تو قرن 19 شروع میکنن به عنوان کارگاه استفادهش میکنن، به عنوان بازار، به عنوان کارگاه، کاربردهای اینجوری داشته و دیگه تو قرن 20 میان این چیزها رو جمع میکنن و دیگه کلا تبدیلش میکنن به میراثشون و دیگه جاذبه توریستی بوده. بعضی وقتا هم توش یه سری از گردهمایی‌ها و برنامه‌ها اجرا میشه، برنامه‌های تفریحی و کنسرت و اینجور چیزا. اینجا هم باز دوباره مثل جاهای دیگه که تو تونس رفتیم یه 12 دینار میدی که حدوداً میشه $4 و همه آثار تاریخی مختلف شهر رو میتونی باهاش بری ببینی که البته اینجا فقط 2 تا داره، یکی آمفی‌تئاترشه یکی موزه‌شه. چه باحال، خیلی شبیه همون آمفی‌تئاتر رومه. در ضمن یه سری از تیکه های فیلم گلادیاتور هم همینجا فیلم برداری شده و حالا تصور کنید که 2000 سال پیش شاه و ملکه میمدن اینجا میشستن و اینجا سربازاشون رو میآوردن وسط این میدون، از اون وسط که الان اونجا حفره هستش حیوان درنده میومد بالا و دیگه ایناش مشغول جنگیدن میشدن. حالا الان مست شده داره اذان میگه. این قسمتیه که توی کالسیوم روم تجربه نمی‌کنیم. آره. صدای اذون. اومدیم طبقه بالای کالسیوم، اینجا منظره شهر رو میشه دید. اینجا بالاترین نقطه‌شه دیگه. چه باحال. اینم شهر الجم. اینم همون رستورانیه که توش غذا خوردیم. آره، با 40,000 نفر جمعیت. اینم یه ویوی دیگه از شهر و کالسیوم با هم. چه خوبه اینجا. خیلی باحاله. اینجا هم حفره‌ایه که از توش حیوونا رو می آوردن بالا، الان دیگه روش پوشوندن. توی کالسیوم روم توضیح داده بودن که این سیستم آسانسوری که اینا رو می آورده بالا خیلی منحصر به فرد بوده برای زمان خودش، مهندسی خیلی قوی داشته. میشه گفت اولین آسانسورای تاریخ بوده که این حیوونا رو از این زیرزمین می آورده بالا برای جنگ با گلادیاتورا. آقا بچه‌ها ما نمیخواستیم این شتر رو سوار شیم، مخصوصا 2 نفره من به هیچ وجه نمیخواستم 2 تایی روی شتر سوار شیم. یارو گفتش که بشین یه عکس بشین، منو به زور گذاشت روش. بلندش هم نکن. آره بعدم گفتم بلندش نکن، یارو به زور همینجوری گرفت ما رو برد دیگه. حالا بعدم هر چی بهش گفتم نه پیاده‌مون کن. با خداییش من الان دلم برای این شتر میسوزه، واقعا طرف قشنگ فریبمون داد. این شترها که میدونید خیلی چیزای سنگین‌تر از ماها رو بلند کردن برای جابجایی در زمانهای قدیم. در زمانهای قدیم بالاخره رسیدیم به مقصد آخرمون توی سفر یه روزه امروز، شهر سوس، شهر بزرگ 3 کشور تونس. ما دیگه برخلاف جای دیگه نرفتیم مرکز شهر قدیم رو ببینیم، مستقیم اومدیم قسمت توریستی و رفاهیش که اسکلش رو ببینیم و کافه های خوشگلش رو و بندر زیبایی که داره.
یه چیزی که درباره این قسمت از تونس یعنی شهر سوس و همچنین شهر حمامات که 40-50 دقیقه با اینجا فاصله داره بعد بدونین اینه که اینجا بیشتر جون میده برای تابستون. ملت میان اینجا برای تفریحات آبی توی ریزورت‌های کنار آب میمونن و کلا جت اسکی و غواصی و اینجور چیزا اینجا خیلی بابه. بیای تابستون بیای اینجا خیلی شلوغ پلوغ‌تره، مخصوصا حالا شهر حمامات که ما توی این سفر نرفتیم چون که فصلش نبود. کلا این قسمت از کشور برای فعالیت‌های آبی توی دریای مدیترانه فوق‌العاده است. کافی شاپ هم پیدا کردیم، نشستیم قهوه بگیریم. حسین هم که طبق معمول آبجوشو گرفت و خیلی هم به موقع رسیدیم یعنی قشنگ قبل غروب رسیدیم، هم روشناییشو دیدیم هم غروبش، هم بعدش هم شب زیبای این محله سوس رو میبینیم. اینجا هم قسمت کامرشال سنترشه که الان بسته است. این برم یه بازار کوچولوه که خیلی دیگه خبری نیست این ساعت. الان ساعت 6 شب، بیشتر فقط اون کنار آبش الان اون جنب و جوش زیاده. ما دوباره برگشتیم اینجا. بعدیم اینجا گفتیم که قراره کلی پارتی باشه و دیجی باشه و ساعت 12 تازه میاد دیجی. آره ساعت 10:30 رسیدیم. میتونیم یه نوشیدنی بگیریم و سریع جیم شیم. آره دیگه تا اینجا اومدیم یه نوشیدنی بخوریم. نوشیدنی همون هم رسید، منتظر پیش غذاهامونیم و منتظر دیجی ببینیم به ما میرسه یا نمیرسه. دیگه سوشی گرفتیم و چیکن وینگ. البته خب نوشیدنیمون خیلی طول کشید برسه. مثلا که احتمالاً یک بخش از دیجی هم اینم از غذای ما، هم سوشی گرفتیم هم چیکن وینگ. رسیدیم به مقصد اولمون امروز، شهر زغوان. اینجا یه ساعت و نیمی با شهر تونس فاصله داشت، ولی میبینین که خیلی فرق داره با شهرهای دیگه که تو این سفر اومدیم. به خصوصی منظره کوه پشتش خیلی خاصش میکنه و معماریش هم میگن که معماری آندالوسیه. آندالوسیا یه منطقه است تو جنوب اسپانیا که معماریش تداعی کننده دوران سلطه مسلمونا به اسپانیاست. حالا بریم ببینیم که دقیقاً این سبک به چه شکله. که صابونمون رو تو هتل خوردیم، رسیدیم این شهر، گفتیم بیام یه قهوه‌ای بزنیم اینجا. سلام علیکم. فضای باحالیه نه توی این شهر؟ حیاتش هم قشنگه، منتها سرده. دوست داشتم تراسش بشینم. بالا هم داره.
خیلی حس و حال محلی داره اینجا. ساعت 9:30 صبح هم هست، هنوز شهر خیلی شلوغ نشده ولی فضای جالبی داره. سرده هنوز. عجب جاییه این، داخلش هم باحاله. اینجا ملت اومدن صبحونه. خونه درختی کافش خیلی بامزه است. دیگه حالا آخر ما هم اومدیم اینجا یکم بشینیم. اینقدر که بارون شدید شد گفتیم ما هم یکم بشینیم حداقل بارون بند بیاد. اصلا داشتیم خیس خالی می‌شدیم. لباس هم بیشتر نداریم. چای قلیونمون هم رسید، میزمون هم عوض کردیم که با این منظره زیبا یکم بشینیم و لذت ببریم. هوا هم دیگه داره کم کم صاف میشه. فضای اینجا هم که شلوغ‌تر و باحال‌تر شد تو همین مدت. خیلی شهر متفاوتیه واقعا. خوشحالم که اومدیم اینجا. دوباره یه خیابون سفید و آبیه دیگه. چقدر اینا تو تونس بابه. حمام سوق هم داره، یعنی حمام وسط بازار. این شیرینی معروفشه نیکا. آره ولی اینه که من خیلی دوست دارم. من عاشق این شیرینیه شدم. این حلوایی، شیرینی حلوایی مزه نخودچیای خودمون میده، شیرینی نخودچیه، بعد روش هم پسته داره، اصلا خیلی خوشمزه، پسته و بادوم. البته که اینجا خودشون این شیرینی رو بیشتر براشون معروفه و میخورن که یکم مزه کهک ورقه که نگاه کنین روش هم عکس روز گذاشته، مزه گلاب میده ولی خیلی هم شیرین نیست. به نظرم اینم خیلی خوشمزه است ولی من چون کلا شیرینی نخودچی دوست دارم اینو بیشتر خوشم اومد. ببین چه منظره ایه. اینجا هم یه دروازه معروف رومیه که الان در حال بازسازی و ترمیمه و پشتش منظرهای فوق‌العاده زیبای کوه‌ها و تپه‌های اینجاست. اینم ماشینیه که برای امروز با راننده گرفتیم که ببره ما رو بگردونه. اسم راننده‌مون هم هست رجب. حالا اومدیم معبد المیاه اصلی که معبد آبه و الان دلیلش رو براتون توضیح میدم. چه منظره ای هم داره، به به. اینجا معبد المیاه ابتدای یه دونه راهآب خیلی برجسته بوده توی زمان رومیا. توی اون زمان این شکلی بوده که الان بازمانده‌هاشو میتونیم این طرف ببینیم و دلیل برجستگیش اینه که 132 کیلومتر از اینجا آبو برمی داشته میبرده سمت شهر تونس. اون حمامای سن آنتونین که تو کارتاژ تونس دیدیم که یه فضای خیلی بزرگ و باحال بود برای گرد همایی و حمام و اینا، آبش از اینجا تامین میشده. اینجا به خاطر اینکه خیلی منطقه کوهستانی، خیلی پرآبه، کلا آب براشون مقدس بوده، ارزشمند بوده و اینجا هم دم ابتدای مسیر این راه‌ها اومده بودن یه همچین معبدی رو ساخته بودن. و یه تشابهی که به ذهنم اومد که باید حتما مطرح کنم، تروی فاونتن شهر روم که یکی از جاذبه‌های اصلی شهر رومه که اومدن جلوش مجسمه‌های باشکوه خدایان رو ساختن به عنوان ابتدای یه دونه راه‌آب دیگه که مربوط به ایتالیا بوده. این خیلی داستان شباهت به اون داره.
داره. به همون اندازه سیستم مهندسی پیچیده قابل تحسینی داشته برای زمان خودش و همونطور که تریوی فاونتن رو توی روم ساختن، اینا هم اینجا ساختن برای بزرگداشت یه همچین نبوغ مهندسی. تمام بازمانده‌های ستون‌های رومی رو هم اینجا میشه دید. اینجا معبد کبیره، اینجا معبد صغیره. برگشتیم به ماشینمون که بریم سمت مقصد بعدی. رسیدیم به دوگا و اینم که ق 3 نقطه که گ تلفظ میشه چون عربا ندارن ولی اسمش از عربی نیومده، اینجوری نوشته دوگه. ببینید با ورود ما به این شهر دوگا چه رنگین کمونی برامون درست شد. اصلا فوق‌العاده زیباست. همینجوری داره بارون میاد، ما هم تو این گلولای اصلا کفشم همه گلیش داریم میریم و میرسیم به این اثر تاریخی. این شهر دوگا که اومدیم یکی از بزرگترین شهرهای رومیه که از همون 2000 سال پیش هنوز به نسبت سالم مونده و میتونیم بریم الان بخشای این شهر رو ببینیم. ورودی این شهر نفری 8 دینار بود که حدوداً میشه $2.5 به پول با نرخ تبدیل الان. اول از همه رسیدیم به نیمفائوم که بازمانده یه فواره آبی عمومیه که محل گرد همایی آدما هم بوده. کنارش یه دونه آرامگاه خیلی قدیمیه که سبکش هم بهش میگن پونیک لیبیکن. حالا این قسمت حمام لیستینین رو میبینیم. این ستونای مستطیلی شکل یکی از ویژگی‌های این حمام‌های رومی هستن. اینجا بالای این ستونا یه دونه اتاق بوده، یعنی روش یه دونه اتاقک دیگه نگهداری میکردن که اونجا آتیش بوده و آبو تبخیر میکرده، حسابی گرم میشده و اون گرما میومده توی فضای زیریش و باعث میشده که یه حالت سونا ایجاد کنه برای کسایی که میخواستن بیان توی سونای گرم. این خونه‌ای که از این بالا میبینیم و پلنش رو اینجا کشیده بزرگترین خونه شهر دوگا بوده. یه خانواده پرجمعیت اینجا زندگی میکردن، کلی اتاقای کوچولو داشته. اون طرف یه سالن غذاخوری خیلی بزرگ داره که اصلا اسم این خونه که اسمش هست هاوس آف تریفولیوم از همون سالن غذاخوریش میاد که اسمش بوده تریکلینیوم. اینجا الان بهش میگن حمام سایکلاپس اون غولای یک چشمی بودن که قبلا موزاییکش رو توی موزه بردو دیده بودیم و دقیقاً همون موزاییک از اینجا برداشته شده و به خاطر همینم این اسمو از همون موزاییک‌ها گرفتن برای حمامی که اینجا هست. هم یکی دیگه از معابد شهر دوگاه که بالا این پلا قرار داره. بالاخره رسیدیم به کپیتول دوگا که مرکز حکمرانیش بوده. اینجا قدیمی ترین قسمت این شهره، بهش میگن فورم. اولین جاییه که توی این شهر ساخته شده، محل گرد همایی، اجرای قانون و همچنین یه سری معبد و اینا اینجا بوده. اولین معبدی که ساخته شده معبد تیبریوس بوده که اینجا میبینیمش و بعدش اومدن کنارش این کپیتول ساختن که مرکز حکمرانیه.
واقعا حیرت انگیزه، خیلی برام جالبه. قشنگ دارم تصور میکنم چی بوده اون زمان اینجا. این طرف این ساختمون کپیتول باز یه دونه فضا آزاد دیگه است، یه حالت میدون توره و اینجا معبد مرکریو داریم. مرکری یکی از خدایانشونه که میگن گرد کهکشان میگشته. اسم سیاره مرکری هم از اون اومده که ما بهش میگیم عطارد فکر کنم. و اینجا یه دونه میدونه بهش میگن میدون روز که این معبد رو به اون کپیتول متصل میکنه. حالا رسیدیم به آمفی‌تئاتر رومی توی این شهر که احتمالاً منتظرش بودین چون امضای هر شهر رومی این آمفی‌تئاترشه. هم ساختار باستانی آمفی‌تئاتر. قسمت آخر از این کشور تونس، شهر تستور. اینجا شهریه که اسپانیایی‌ها توی قرن 17 هم ساختنش و خیلی متفاوت‌تر از شهرهایی که تا حالا دیدیم. اینجا دیگه اون بازارهای باریک و کوچه‌های تنگی که تو شهرهای مثل تونس و سیدی بوسعید و اینجور جا می‌دیدیم وجود نداره. خیلی خیابونا پهن‌تره، ساختار شهری بازتره و بازاراش هم اینجوری کلاً یه ذره پخش‌تره به اصطلاح. و از همه مهمتر گل نرگس داره اینجا. طبق معمول هر جا نرگس میبینم میگیرم و این کل این نرگسه شد 1 درهم. خوشبه تقدیمش میکنم به شما بینندگان عزیزم. اینم از مسجد بزرگ شهر تستور که یه ویژگی خیلی جذاب داره. حالا جالب ترین قسمت این مسجد اینه که اون بالا ستاره داوود رو میبینیم که نماد یهودیاست و برای بزرگداشت نقش یهودیا توی ساختن این شهر تستور اون علامت یهود رو هم زدن روش و این مسجد شده یکی از نمادهای همزیستی بین مسلمونا و یهودیا. به خاطر این من حتما دوست داشتم بیام این مسجد رو ببینم. خیلی نماد قشنگیه و امیدوارم توی دنیای واقعی هم تحقق پیدا کنه. سنتی خوشگل هم پیدا کردیم که بریم برای ناهار. حتی تخت هم داره مثل ایرانه. به چه خوشگله. کم کم داره غذاها آماده میشه برامون. یه سری نونای سنتی و محلیشون آوردن. نون تازه. این گفت نون محلیمونه. این نونه هم خیلی خوشمزه بود. قشنگ داغ اصلا کیف کردیم. جاتون خالی. حالا قراره لازانیا با پنیر مخصوص همینجا پنیر محلیاشونو بخوریم. اینجا اصلا تو بازارش هم راه میرفتیم خیلی پنیر میفروختن. معلومه که پنیراشون خیلی خوبه. لازانیای گوشته با پنیر و یه دونه ماهی گرفتیم. ولی
فوق‌العاده قشنگه این محیطش. اینم از سوپ محلیمون که خیلی خودش تعریف کرده. ببینیم چه مزه‌ایه. مزه گوش میده، مزه لم میده. یکم هم تنده. امتحان کنیم؟ امتحان کن. یکم که زیادی تنده. با آبگوش درستش آره کرده. خیلی خوشمزه است. آره باحاله. اینم از لازانیای ما با پنیر مخصوص محلی و گوشت. اینم از ماهیمون که یه دونه ساید باهاش بود، ساید تخم مرغ و مثل که میرزا قاسمیه نه؟ شبیه میرزا قاسمی آره. خب ببینیم چیه. چطور بود؟ تقریبا میرزا قاسمی. خب پس بزنیم بر بدن و جای شما عزیزان رو هم خالی میکنیم همینجا. این صدای اذانی که میبینید واقعیه ها. خیلی اذانگوهای بد صدایی دارن خدایی. این چی؟ ببخشید واقعا قصد تمسخری کردن دین و آیین کسی رو نداریم، صرفا صدای طرف واقعا عجیبه. اتفاقا یه خانم چادری ایرانی هم ما توی هتلمون دیدیم که دیروز میگفتش که چقدر اذانگوهاشون اینجا بد صداست، آدم میخواد فقط گوشش پنبه بذاره نشنوه. با اینکه مسلمون بود و خیلی مذهبی بود ولی با این حال اونم میگفت. اومدیم فرودگاه تونس بریم به سمت لیبی، یه ساعت بیشتر پرواز نداریم و اینجا هم توی فرودگاهش آشغال جاریه. میتیگا یا میتیقه اسم فرودگاهشه. دیگه تو صفیم که بریم سوار پرواز تریپولی یا ترابولوس بشیم که بریم دیگه کشور بعدی رو شروع کنیم. من همچنان گل نرگس هم باهامه، میبرمش توی کشور بعدی، کشور لیبی. اگه تا اینجای ولاگو دوست داشتید با یه لایک بهمون انرژی بدین و از کانالمون حمایت کنید و سابسکرایب کنید که کشور لیبی رو هم از دست ندید. لیبی هم که احتمالاً در جریانش هستین، بالای 10 ساله که درگیر جنگ داخلیه. طرف پایتختش و طرف غربی کشور رو با تورای هماهنگ شده میشه رفت. دیگه حالا یه ریسک کوچولویی داشت که ما پذیرفتیم و بریم این کشور سرشار از تاریخ و جاذبه رو ببینیم. با ما همراه باشید بریم ببینیم لیبی چه خبره. کشوریه که کمتر دیده شده. تا ولاگ بعد بدرود.